منظوری نداشتم. معذرت می‌خواهم که خودخواه هستم. معذرت می‌خواهم که بدجنسی کردم. متاسفم. معذرت می‌خواهم. امیدوارم که من را ببخشید. من مسئولیت کامل را به عهده می‌گیرم. من می‌خواهم عذرخواهی کنم. مطمئناً دیگر این اشتباه را تکرار نخواهم کرد. مطمئناً دیگر این اشتباه را تکرار نخواهم کرد. من صمیمانه عذرخواهی می‌کنم. من صمیمانه عذرخواهی می‌کنم. نباید آن را انجام می‌دادم. ببخشید که پولتان را دیر پس می‌دهم. لطفاً از دست من عصبانی نباش. ببخشید که دیر کردم. تقصیر من است.